هم یعنی قصه طليحة، طليحة الأسدي، طليحة الأسدي رضی الله عنه. یعنی این چنده شدن وقتی فتننده مرتد شد و وقتی ردنده کیه میکشن اینا؟ یکی از صحابه های مثلا جلیل عکاش ابن محصن اینو میکشن و دیگر صحابه 2 نفر میکشن. طليحة چی میکشد؟ عکاشه میکشد. سونی به همین چی میشد؟ یعنی وقتی که خالد رضی الله تعالی عنه یعنی جیش اینو میشکند، سونی چی مغلوب شده، طليحة چی میکند؟ میگریزد شنبه گریخته، سونی توبه کرده، اسلامش احسان کرده، چی میکند؟ یعنی سونی وقتی عمرند باز یک چند سال، سونی چی به مکه روان میشه. وقتی که مکه به میبیاید و وقتی که بود عمر رضی الله خلیفه بود، روحنده چی عمر میبیند طليحة میبیند اکن چنده احرامنده لبیک اللهم لبیک گفته استاد است. میگوید که انت طليحة، میگوید طليحة چی میگفتن؟ طليحة کذاب میگفتن. یعنی بیا میگه که امیر المؤمنین میگوید قد تبت الى الله عز وجل، توبه کردم. میگوید همین دیده است. بیا میگوید ولکنک، میگوید قتلت رجلین من خیار المسلمین، یعنی 2 بهترین مسلمانای تو کشتی. گوید طليحة میگوید که نعم قتلتهما فدخلا الجنة ولئن قتلاني لدخلت النار. فضحك عمر رضی الله تعالی عنه. یعنی من وایهای کشتم به سبب من وایها جنت رفتم، اگر وایها من کشتن من جهنم میرفتم. یعنی خرسان شب که من وایهای کشتم، الحمدلله که وایها من نکشتن، و الا من چه جهنم میرفتم. یعنی و عمر میخندد نشون دهن. نعم همیدن. یعنی این چی شد؟ یعنی تصدیق قول نبی صلی الله علیه وسلم شد. یعنی 70,000 که جنت به حساب عذاب میدارد. همیننده عکاشه چه گفت؟ ادعو الله یجعلنی منهم و رسول صلی الله علیه و انت منهم. یعنی از همین 70,000 شما گفت رسول انت منهم گفت و همین یعنی چنده چی شد؟ یعنی همین شهید شد رضی الله تعالی عنه.